اگه یه روز از خواب بیدار شیم و ببینیم که فضایی‌ها اومدن به سیاره ما چیکار میکنیم؟ یا درست‌تر بپرسم اونا با ما چیکار میکنن؟ خب وقتی که با این فاصله‌های زیادی که بین ستاره‌ها و کهکشان‌ها از تونستن تا زمین بیان، یعنی خیلی از ما پیشرفته ترن، اصلا چه دلیلی داره که بخوان تا زمین بیان؟ جوابای دقیقی نمیشه به این سوالا داد، اما اگه دوست داری یه مقدار بیشتر وارد عمق مطلب بشیم و دربارش بحث بکنیم، ادامه ویدیو رو ببین. اگه اون دکمه سابسکرایب پایین ویدیو رو هم بزنی کمک بزرگی کردی. در مورد اینکه فضایی‌ها اصلا وجود دارن یا نه نظرات مختلفی هست که هر کدوم هم دلایل خودشون رو دارن. نظر یه عده اینه که با وجود تعداد خیلی زیاد کهکشان‌ها و ستاره‌ها و سیاره‌ها احتمال اینکه زندگی فقط روی زمین به وجود اومده باشه خیلی خیلی کمه. یعنی شما در نظر بگیرید کهکشان راه شیری یه چیزی بین 100 تا 400 میلیارد ستاره داره. بعد توی کل دنیا چیزی تقریبا حدود 400 میلیارد کهکشان هست. فکرشو کن، 400 میلیارد کهکشان که هر کدومشون هم چند صد میلیارد ستاره دارن. خیلی عدد بزرگیه، اصلا نمیشه تصورش کرد. شما از 1 تا 1 میلیارد بخوای بشموری، بعد هر عددم توی 1 ثانیه بشموری، مثلا اینجوری 1 2 3 4، میدونید چقدر طول میکشه تا به 1 میلیارد برسی؟ 32 سال. یعنی میخوام بگم که عدد 1 میلیارد خیلی عدد بزرگیه. حالا از بین این همه ستاره و سیاره چجوری میشه انتظار داشت که زندگی فقط روی یه سیاره معمولی به وجود اومده باشه که داره دور یه خورشید معمولی میچرخه که اونم روی لبه یک کهکشان از بین چند صد میلیارد کهکشان هست؟ من که خودم نمیتونم همچین چیزی رو قبول کنم. من فکر میکنم این ایده خیلی درست‌تره که زندگی مثل ویروس تو سراسر جهان پخش شده. منتها بزرگترین دلیلی که تا حالا هیچ اثری ازش پیدا نکردیم این فاصله های وحشتناک بین ستاره ها و کهکشان هاست. از اون طرف هم یه عده اعتقاد دارن که زندگی اتفاقا خیلی خیلی نادره و احتمال اینکه جاهای دیگه هم حیات وجود داشته باشه تقریبا نزدیک به صفره. اینا هم دلایل خودشونو دارن. به هر حال ما توی این ویدیو فرض رو بر این میگیریم که زندگی بیرون از زمین وجود داره. یعنی آدم فضایی‌ها وجود دارن و حالا میخوایم ببینیم که اگه یه زمانی به سیاره ما بیان چه رفتاری از خودشون نشون میدن، دوستن یا دشمن. این صحنه‌هایی که فضایی‌ها با یه تعداد خیلی زیادی هجوم آوردن به سمت سیاره ما و میخوان بشر رو نابود کنن و سیاره ما رو به قولی استعمار بکنن، احتمالاً توی فیلم‌ها زیاد دیدید. اما چقدر احتمال داره که واقعاً همچین اتفاقی بیفته؟ برای اینکه بتونن این کارو بکنن باید به حدی پیشرفت کرده باشن که بتونن سفرهای بین ستاره‌ای انجام بدن. اونم نه بین هر ستاره‌ای که دلشون خواست، بین ستاره‌هایی که نزدیک به همن، مگه اینکه بتونن با یه سرعتی بالاتر از سرعت نور حرکت کنن که فعلا از نظر علمی غیر ممکنه. یکی از مهمترین آدمایی که نسبت به فضایی‌ها دید منفی داره استفن هاکینگه که توی یکی از برنامه‌هاش که از کانال دیسکاوری پخش میشد گفت فقط باید به خودمان نگاه کنیم تا ببینیم چگونه زندگی هوشمند تبدیل به چیزی میشود که نمیخوایم آن را ببینیم. من تصور میکنم آنها، یعنی فضایی‌ها، در فضاپیماهای بزرگی زندگی میکنند و تمام منابع سیاره خودشان را مصرف کردند. چنین فضایی‌های پیشرفته‌ای احتمالاً کوچ‌نشین شدند و به دنبال تصرف و مستعمره کردن هر سیاره‌ای که پیدا کنند هستند. ناسا یه صفحه طلا روی یکی از کاوشگراش به نام کاوشگر وویجر نصب کرده بود که روی این صفحه طلا نقشه دقیق منظومه شمسی و سیاره زمین رو هک کرده بودن. وویجر الان از منظومه شمسی خارج شده و با یه سرعت خیلی زیادی داره همچنان توی فضا حرکت میکنه. استفن هاکینگ نظر خوبی درباره این کار نداشت و گفته بود که به فضایی‌ها نگویید ما اینجا هستیم، شاید دوست ما نباشن. به نظر استفن هاکینگ این یه اشتباه بزرگ بود. مثل این میمونه که شما توی یه جنگل خطرناک قدم بزنی و سر و صدا بکنی که این باعث میشه که توجه شکارچی‌ها به سمت جلب بشه. استفن هاکینگ در مورد اینکه وقتی فضایی‌ها بیان با ما دوستن یا دشمن گفته بود اگر فضایی‌ها ما را ملاقات کنن نتیجه بسیار شبیه به وقتی خواهد بود که کریستوف کلمب برای اولین بار به آمریکا رفت و این برای بومیان آنجا خوشایند نبود. یعنی به نظر هاکینگ همونطور که اروپایی‌ها که از نظر علمی پیشرفته‌تر بودن وارد آمریکا شدن و از منابع بکرش استفاده کردن و بعدم بومیای اونجا تقریبا نابود شدن، مشابه همین اتفاق برای وقتی میفته که فضایی‌ها
به زمین بیان. یعنی این فضایی‌ها در اصل دنبال یه سیاره‌ای بودن که مستعمرش کنن و از منابعش استفاده کنن، چون که منابع سیاره خودشون رو خیلی وقت پیش تموم کردن. اما یه طرز فکر دیگه‌ای هم هست که با این ایده مخالفه. استدلالش چیه؟ استدلالش اینه که وقتی که تاریخ خودمون رو بررسی می‌کنیم متوجه میشیم که هر چقدر که زمان گذشته خشونت انسان‌ها کمتر و کمتر شده. آدمای الان نسبت به آدمای 100 سال پیش یا 1000 سال پیش عاقل‌تر و نرم‌تر و اجتماعی‌تر شدن. ولی میتونیم بگیم این قضیه در مورد فضایی‌ها هم درسته؟ ممکنه درست باشه، ممکنه نباشه. ولی اگه از نظر تکاملی به قضیه نگاه کنیم، احتمالاً میشه حدس زد که فضایی‌ها هم همین جورین. برای توضیح دلیل بزرگتر شدن اندازه مغز ما انسان‌ها نظریه‌های مختلفی هست که یکی از مهمتریناش اینه که حرکت از سمت زندگی تکی به زندگی گروهی و اجتماعی باعث شده که مغز ما رشد بکنه. چون که توی زندگی گروهی لازم بوده که با بقیه ارتباط برقرار بکنیم و مهارت‌هایی مثل زبان و احساسات مختلف به وجود اومدن که همینا نیاز به عصب‌های پیچیده‌تری داشتن و در نتیجه مغز ما بزرگتر شده. حالا موجوداتی که غیر اجتماعی هستن هم میتونن به یه حدی از پیشرفت برسن که سفرهای بین ستاره‌ای انجام بدن. واقعا خیلی بعیده، چون که همچین پیشرفت‌های بزرگی از همکاری‌های بزرگ به وجود میاد. یعنی مثلا یه پروژه‌ای که نسبت به سفرهای بین ستاره‌ای خیلی ساده‌تره، مثل همین ایستگاه فضایی بین‌المللی، از همکاری چند تا کشور به وجود اومده به خاطر هزینه‌های بالا و مشکلات دیگه. موجودات غیر اجتماعی بیشتر از اینه که بتونن وقتشون رو صرف چیزایی مثل پیشرفت علم و تکنولوژی و اینا بکنن، مجبورن که وقتشون رو صرف پیدا کردن غذا و تولید مثل و جنگ و این کارو بکنن. پس خلاصه حرفام این میشه که یه عده فکر میکنن که فضایی‌ها خطر خیلی بزرگی هستن برای ما، بعد وقتی که بیان احتمالاً باعث نابودی ما میشن. یه عده دیگه فکر میکنن که موجوداتی که بتونن از فواصل خیلی دور تا کره زمین بیان احتمالاً دیگه اونقدر پیشرفت کردن که به فکر نابود کردن ما نباشن. البته خب یه عده‌ای هم هستن که وسط رو میگیرن و میگن که این طرز فکر صفر و صدی اشتباهه. فضایی‌ها ممکنه یه سریاشون با ما دوست باشن، یه سریاشون هم دشمن، نه اینکه همشون یا دوستن یا دشمن. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لایک و کامنت فراموش نشه. منتظر نظراتتون هستم و مثل همیشه بدون ترس سوال بپرس و دنبال جواب باش.